باور کن پولار برداشتم گوشی نه گفتم 4.5 از ظرف پول برق تیار کردم بردش بر بگیرین دوزار دوزار بگیریم دوزار بگیریم نیمان بدیدی دوزی متکه میدی متکه دقم براده خدا میدونه چی بوجونده ای گوشی جونده پولی چیزی جونده گسپنده چیزی جونده با بیلا موتو مگر همی گسپنداریش کنی موتو همینا ریش نکنی یکی همینا رفتی یک معتادی یک دوزی چیزی هفتیش ما ببره بابا دقه مار به سرا را نمیده را میده در دهن تو من باشه را میده میفهمون ها چکی برو بشی چکی مارا ماما جان ها ناجوریم ماما ناجوریم یک آز بچه که چاقی ندیدی مامی تو بچه بره چرا؟ همینطور یک دوزی ندی که تو بچه بره یک دوزی؟ بیشتر یک دوزی بوده ماما جان کاکای چی نکو که در بده شد چرا؟ خاک و سر شد با تاین باخت شده بر دستا جمع میکردم واسکت نگذاشته شدم اینجا بیام 4.5 پول خود یک گوشی نکی میوردش برفت 4.5 پول خود گوشی نوکیا
میشناختین که دوست از کجا یکینه؟ نه چی میشناسم دوز ساره بدادیم چی میشناسم؟ ماما جان شما خود شما از کجاییم؟ وادی غلط بودم. او بر سره؟ آه اینه ایشتا ماما پولار ببرده که شما نفهمیدیم تو ندیدیم. ما دستا جمع میکردم چی میفهمیدم دیگه؟ خب با چی متوجه شدن که پولار یک دمش میفتاد دیدم میگه. بدم با کلو واس کرد خور تو تاکی ساخت سعی میکنم که نه چاره نیم از پولم نیه و گوشینو کیم هم نیه. بیلا ماما مگر ما متوجه باشیم اینجا تا شون ما با سر کجا بگردم دیگه نارت گو ما یعنی ندیدم موجود نه ما تو آدم اشتا آدمی بود آدم چاقه قد بلند بود ندیدم ماما ندیدی دیگه چی خدا خیر پیش کنه با همین دوزدا سره ای با شروع شد دیگه الان از این به زور دیگه حتی تو نمیتونی که یک تا چه به سر زمین پرتو دی بری به سراخ و یا به ایوری بر بری دیگه و گسپندم و مال و حال ما اینجا پرتو ما دل جمع میریم نصف روز به سرا با میاییم میبینیم و سر جا خونه اینه از این بعد مگر ما حواس خود جمع کنم وای تو سکی مسلمان پولای روردش تو داخت کرده تو همین پول ریشته میخوری ایشته همین پول خرج میکنی همه مگر به دوا و دکتر خرج کنی میگو بله بابا تو کجایی؟ با افتادم سرا میخو سرا میخو؟ ها بابا و تو چی گفتی سرسو؟ چی گفتیم بابا صبح خیلی گپا زدیم نگفتم که قبض برق رو تحویل کن خب گفتیم بابا گفتیم اول که من نمیتونم دیگه که هم کار دارم بابا تا این وقت که شما تعیین نکردید امروز اول شما تحویل کن حالا دیگه مگر برو از حق قبرستون خب پولا رو بردارم بیارم و برو تحویل کنم چری بابا چرا سر چری بابا چه کاره بابا بیا اینجا چه بیا کاره خب گپ زنی تو بیا یا پرتو دیمم تو بیا خب پرتو دی که بیام تو بابا میگم پست تو میکنم بیا میگم چه کاره بابا میگم مرد در و در کردیم شما پولا دوز ببرد خودت میشونی کی بود بابا دوز میفهم یا نه بابا چو پرتو دی چند کلمه خود شما گپ زدم تو پیش بیا یک دفعه تو کار ندارم بابا چی میگم اشته دوز برده پیلا آخه اشته بود دوست با سر دستا سر قبرستون خواهم دسته جمع میکردم یک دمیشون افتاد دیدم و کلوانگ واسکت مطابق برادشون بجید حالا کسی واسکت خود میگه چاره نیم از بر پیل نیم گوشینو کیمه بابا ایلاجو بابا اشته نفری بودی خدا نترس حالا که بود دیگه نفر چکار کنم حالا کجا پیدا کنم بگشتی برادیو بسته می سارا برادی بده بیدون بجید سا پیش می یکم پیدا نشد مثلا که جلوی به چخته بابا ایلا راست میگم بابا حال دو سره خیلی شده نه پمپ میگذاره سولار میگذاره میته واسکتا پول داره کاش که پولا رو کسی پیرن خو میکردیم شما اگه همین پولا رو برمیشی سر تو خودی قبض برق میبود بیرسد برق تاییم که چه میشو چرا در به در نشدم انا حالا برو مثل گیو بری کار کو پولا قبض برق را بابا بده دیگه هم نصیب بوده دیگه هم قرار نبود ما برو تحویل کنم که دوز نبره دیگه بیاین شما سر بریم بیاین شما بیاین بابا آخه دست شما با چاک دادی اونش خودم دامه گفتم میگم بس این پولا کو قبض برق ایلا دوز ندیدی دوز لولو دوز ندیدی لولو چشت دوز سرزمین ها بابا من دسته جمع میکردم واسکت نمونجا خودشته بوده خدا را ترس بیانده کسا واسکت بوده پولا بوده تا پیام خوب رد انداختم بجسته بره واسکت شما رو برده ماما نورو پولا تا واسکت پولا برد خود بشینی کی با هرچی هم بگشتم پیدا نکردم نشناختیم از کجا بود نه ندیدی شما نفر بچه ما از این رو بیامونم کسی ندیدم بر رو پولا قبض برق بود نه شما بکن در واسی که بده بیدون هست چم تمی سراغ کشونو کسی اصلا پیدا نشد که جلوی چرخ مردم هم تا سر چی بوده یعنی شما میگه دوست پیدا شده از این منطقه با ها دیگه بابا نفت پولا قبض برق تاویل نکردم پولا کارم برد بابا گپ توالا نکن که خون بجوش نه که کلتو میکنم ماما نوروز اصاب تو خود پولا دادم تو برتای گفتی نمیتونم چی دوست با کجای این منطقه دوست با پیدا شده با بیلا